تو این سوال یه قطعه B روی A قرار داره و صورت سوال میگه اگر نیروی P به این مجموعه وارد بشه با دونستن اینکه جرم A و جرم B رو داریم، در قسمت الف اگر ضریب اصطکاک ها به این شکل باشه و در قسمت ب ضریب اصطکاک ها رو داشته باشیم، مشخص کنید که کدوم یکی از این سطوح روی هم میلغزند یا کدوم یکی از این اجسام روی سطح زیریشون لغزش پیدا میکنن. خب هر کدوم از این اجسام رو به صورت جدا جدا من تحلیل میکنم. مثلا قطعه B رو میکشمش، این قطعه B نیروی P بهش وارد میشه، نیروی N1 اینجا وارد میشه، اسمشو بذاریم N2 که با شکل پایین با هم دیگه اشتباه نشه، یه دونه ضریب اصطکاک مو2 N2 هم اینجا وارد میشه و ضمناً یه دونه وزن MA ضرب در G هم خواهد داشت. MB ضرب در G هم خواهد داشت. این هم MB ضرب در G. خب بتونیم یه تعادل استاتیکی براش بنویسیم. سیگما Fx برابر با 0. ببینیم چی ایجاد میکنه. P به سمت راست هست. ضمناً زاویه هم 15 درجه است. یعنی این زاویه اینجا 15 درجه هست و این زاویه اینجا هم 15 درجه. خب به سمت راست یه دونه P داریم، به سمت چپ برابر با یه دونه N2 سینوس 15 درجه سمت چپ داریم و دیگه یه دونه مو2 N2 کوسینوس 15 درجه هم به سمت چپ داریم. خب سیگما اف وای مساوی با 0 رو بنویسیم ببینیم چی به ما میده. سیگما اف وای برابر با 0. یه دونه ام بی جی دارم رو به پایین، ام بی ضرب در جی رو به پایین و یه دونه هم مو2 N2 رو به پایین داریم به اضافه اینکه یه دونه مو2 N2 سینوس 15 درجه رو به پایین داریم و این مو2 N2 یه دونه هم N2 کوسینوس 15 درجه رو به سمت بالا داریم. خب این هم راجع به تعادل در جهت y. میتونم از این رابطه پایین مقدار N2 رو حساب کنم. مقدار N2 میشود MB ضرب در G. خب MB رو جایگذاری بکنیم. MB رو داریم 5 کیلوگرم، میشه 5 ضرب در 9.8 به اضافه با 5 ضرب در 9.8 تقسیم بر این مو N2 ببریم اون طرف و از یک N2 فاکتور بگیریم. پس تقسیم بر کوسینوس 15 درجه منهای مو2 سینوس 15 درجه. مو2 رو هم مقدارش رو من میذارم مو2 که بعدا برای الف و ب بتونم جایگذاری بکنم. مو2 ضرب در سینوس 15 درجه. خب این مقدار N2. میتونم N2 رو مقدارش رو توی رابطه P جایگذاری بکنم. اگر مقدار N2 رو توی رابطه P جایگذاری بکنم، رابطه P به این شکل خواهد بود. P برابر میشه با N2 ضرب در سینوس 15 یعنی 5 ضرب در 9.8 ضرب در سینوس 15 تقسیم بر کوسینوس 15 منهای مو2 سینوس 15 به اضافه با مو2 کوسینوس 15 ضرب در 5 ضرب در 9.8 تقسیم بر کوسینوس 15 منهای مو2 سینوس 15 منهای مو2 سینوس 15 درجه. خب این مقدار P هست برای اینکه جسم 2 حرکت بکنه. خب برای اینکه جسم این دوتا جسم با هم حرکت بکنن و در اصل این سطح زیر فعال باشه، میام و دوتا جسم رو حالا با هم تحلیل میکنم. یعنی میگم که فرض میکنیم که این دوتا جسم روی هم کامل یه تیکه قرار داشته باشن. حالا به چه شکلی میشه تحلیل کرد؟ به این شکل تحلیل میکنم. من میگم این جسم رو داریم که بهش نیروی P وارد میشه،
یک نیروی N1 اینجا وارد میشه، یک نیروی مو 1 N1 اینجا وارد میشه، یه M توتال هم داره، M توتال. خب دوباره سیگما Fx مساوی با 0 بنویسیم. سیگما Fx برابر با 0. خب چی میشه؟ میشه P برابر با مو 1 N1 و مقدار N1 میشود M توتال ضرب در G. خیلی خوب، M توتال چقدر هست؟ M توتال جمع دوتا وزنه میشه 5 به اضافه 10 کیلو، پس برابر با 10 ضرب در 5 به اضافه 10 میشه 15 ضرب در 9 و 8. این میشه N1. پس N1 رو مقدارش رو من میتونم اینجا حساب کنم. مقدار N1 رو حساب کنیم. 15 ضرب در 9 و 8 میشود 147 و میتونم P1 رو مقدارش رو حساب کنم، جای گذاری بکنم توی این رابطه. پس P مقدارش میشه 147 ضرب در مو 1. خب یه P اینجا داریم برای حرکت پایین و یه P هم اینجا داریم برای حرکت جسم B روی آ. حالا میتونیم بیایم قسمت الف و ب رو کامل جایگذاری بکنیم. در قسمت الف گفته که فرض میکنیم مو 1 4 و مو 2 نیم باشه. بریم جایگذاری کنیم ببینیم چی میشه. پس قسمت الف رو در نظر میگیرم که مو 1 هست، قسمت آ مو 1 هست 4 و مو 2 هست نیم. 4 و نیم. بریم جایگذاری بکنیم. اگر جایگذاری بکنیم ببین مقادیر P برای جسم B که بخواد حرکت بکنه و مقادیر P برای جسم A چقدر هست. اگر این کار رو انجام بدیم برای جسم P جایگذاری بکنم میشه صورتش 5 ضرب در 9 و 8 ضرب در سینوس 15 تقسیم بر پرانتز باز کوسینوس 15 منهای مو 2 هست نیم ضرب در سینوس 15 پرانتز بسته. این مقدار میشه 15. این رو داشته باشیم. مقدار بعدی مو 2 میشه نیم ضرب در کوسینوس 15 ضرب در 5 ضرب در 9 و 8 تقسیم بر پرانتز باز کوسینوس 15 منهای با نیم ضرب در سینوس 15 درجه. پرانتز رو ببندیم میشه 28. پس برای حالت اول P میشه 28 به اضافه 15 میشه 28 به اضافه با 15 میشه 43. برای که اشتباه نکنیم این P رو P بالا رو اسمشو بذاریم مثلا P B و پایین رو بذاریم P توتال، P کل که مربوط به هر دوتا جسم باشه. خب P B پس شد P B شد 43 و P توتال برای این قسمت میشه 147 ضرب در مو 1. مو 1 رو داشتیم 4 147 ضرب در 4 میشه 58 و 8. این معنیش چیه؟ حالا دقت کنید توی صورت سوال گفته که نیرویی که ما داریم وارد میکنیم 50 نیوتونه. خب اگر نیرو 50 نیوتن باشه ببینید برای حرکت کل جسم نیاز به نیروی 58 نیوتنی هست، ولی برای حرکت جسم B نیاز به نیروی 43 نیوتنی است. حالا ما داریم 50 نیوتن وارد میکنیم، پس عملا توی قسمت الف جسم B حرکت میکند روی چی؟ روی سطح آ. جسم B روی سطح آ حرکت میکند. این برای قسمت الف. حالا قسمت ب. توی قسمت ب ضریب استکاک ها رو داده چقدر؟ داده مو 1 رو داده 3 مو 2 رو داده 6 پس مو 1 رو میذاریم 3 مو 1 برابر با 3 و مو 2 برابر با 6 بریم دوباره پی بی و پی تی رو حساب کنیم ببینیم چی میشه. خب پی بی رو حساب کنم من با مو 1 3 و مو 2 6 میشه 5 ضرب در 9 و 8 ضرب در سینوس 15 تقسیم بر پرانتز باز کوسینوس 15 منهای مو 2 رو داریم 6 ضرب در سینوس 15 پرانتز بسته. این قسمت الف میشه دوباره 15 و
6 دهم قسمت اول. قسمت دوم مود و 6 دهم بوده ضرب در کوسینوس 15 ضرب در 5 ضرب در 9 و 8 دهم تقسیم بر پرانتز کوسینوس 15 منهای 6 دهم ضرب در سینوس 15. قسمت دوم میشه 35. خب 35 به اضافه 15 و 6 دهم میشه 50 ممیز 6 دهم. پس پی بی میشه 50 ممیز 6 دهم. این برای قسمت ب هست. خب قسمت 50 ممیز 6 دهم. قسمت پی توتالمون چیه؟ 147 ضرب در مو 1 ضرب در 3 دهم میشه 44 و 1 دهم. 44 و 1 دهم. پس الان که ما نیروی 50 نیوتنی داریم وارد میکنیم متوجه میشیم که پی توتالمون کوچکتر از 50 نیوتنه و پی بیمون بیشتر از 50 نیوتن. این معنیش اینه که کل مجموعه روی سطح زمین حرکت میکنند و جسم B ساکن باقی میمونه. ساکن روی سطح A ساکن باقی میمونه. جسم B و A با هم دیگه حرکت میکنند.